یکی از مشکلاتی که بیشتر بچه‌ها از من میپرسن این بود که ما فیلممون رو تهیه می‌کنیم، فیلمبرداری می‌کنیم ولی به شکل عمودی، به شکل افقی نه. و همین اگه ببریم توی بلندر ترکینگش رو انجام بدیم، افقی بهمون نشون میده و کلاً تنظیم نمیشه. خب برای حل این مشکل باید چیکار کنیم؟ با من همراه باشید. خب یه ویدیو اینجا بهتون نشون میدم که به شکل عمودی مثل قاب استوری اینستاگرام فیلمبرداری کردم. اینو می‌خوایم توی بلندر ببریم و تنظیمش کنیم، دیگه ترکینگش رو انجام بدیم. ببینید به شکل پیش‌فرض من الان وارد نمای دوربینم بشم. قابمون فول اچ دیه و افقیه. ببین از قسمت آوتپوت که بریم ببینیم رزولوشن اینجا زده 1920 در 1080. خب فیلمی که ما به شکل عمودی فیلمبرداری می‌کنیم دقیقاً برعکس اینه، یعنی اینجا باید جابجا بشه. ببین این باید بشه 1080. ببین اینجا قاب دوربینم داره تغییر میکنه و این یکی محور وای میشه 1920. دقیقاً جابجا میشه. الان این دقیقاً مثل قاب استوری اینستاگرامه که خب الان بیشتر محتواهایی که بچه‌ها میگیرن بخوان توی اینستاگرام منتشر کنن به شکل ریلزه و قابی هم که میگیرن عمودیه. اینو بهتون گفتم، از اینجا در جریانش باشید. اما قبل از اینکه من بخوام ترکینگ رو انجام بدم باید ویدیو رو مثلا حالا یا توی قسمت ویدیو ادیتینگ خود بلندر میتونم انجامش بدم، یه سری تنظیمات رو باید روش انجام بدم، یا اینکه توی پریمیر و افتر افکت هم میشه. بعد اون قابش رو باید تنظیم کنیم، رزولوشنش رو. خب من خیلی ساده همین ویدیو رو درگ اند دراپ میکنم، میندازمش اینجا و ببین این ویدیوی منه. اینم بازه نوار تایملاینه که به شکل پیش‌فرض توی بلندر 250 فریم داریم. خب من میتونم اینجا روی این بزنم و ببرمش از فریم 0 آغاز بشه، یا اینکه از همینجا روی جای خالی راست کلیک کنم و ریموو گپس رو بزنم. این کارو که انجام بدم این خودش اتوماتیک از فریم اولم شروع میکنه و اینکه از 250 فریم فراتر میره. خب یه اولش 13 14 ثانیه، 13 ثانیه و 14 ثانیه. خب این ویدیویی که من گرفتم 30 فریمه، پس این روی 30 فریم تنظیمه و بخوام این هم با این ست بشه نوار تایملاینش، میتونم بیام خیلی راحت از این قسمت 13 رو ضربش کنم توی فریم ریت 30 فریم و اینتر رو بزنم. ببین 390 فریم برای من تعیین کرده و حالا اگه تو از قسمت ویدیو ادیتینگ برم میبینم که این بازه نوار تایملاینم بیشتر شده. اما خب یه چند صدم ثانیه هم اینجا داریم که میتونم از اینجا بیشترش کنم، 404 فریم. ببین من زومم کنم اینجا دیگه برای من میبنده. حالا برای اینکه این نوار مشکی رو بتونم رنگی کنم که این بازه ابتدا و انتهاش رو بهتر ببینم، میتونم راست کلیک کنم و set preview range to strip رو از اینجا بزنم که به شکل رنگی به من نشون بده. خب این از این برای ست کردن توی نوار تایملاین. همونطور که میبینید ویدیو افقیه و ما باید عمودیش کنیم. خب از همینجا میتونم رزولوشن رو تغییر بدم، همونطور که گفتم جابجاش میکنیم 1080 در 1920. خب الان ما قاب رو عمودی کردیم، فقط باید این رو بگیم روی روتیت بهش بدیم، چرخش بهش بدیم که اوکی بشه. میتونم از این بخش روی ترانسفورم بیام و روتیشن میتونم مثلا 90 رو بهش بدم، ولی خب اینجا دارم میبینم که فیلمم برعکسه، میتونم منفی 90 رو بهش بدم که اوکی بشه. به همین سادگی. حالا از همین قسمت آوتپوت که هستم میام پایین توی یه فولدر مشخص شده، مثلا همینجا که من حالا قبلا رندر گرفتم، میتونم یه دونه فولدر باز کنم، نیو فولدر، اینجا اکسپت رو بزنم که بخوام ذخیره کنم و روی جی پیک باشه. با همین فرمت میام و رندر انیمیشن رو میزنم و صبر میکنم که فریم به فریم این سکانسی از عکس برای من خروجی گرفته بشه. ببین الان قاب من عمودیه. حالا اگه همین رو بیارم توی بلندر و ترکینگش رو انجام بدم، به خوبی میتونه این عملیات رو به شیوه درست انجام بده. حالا فقط کافیه که اون خروجی که گرفتیم به شکل سکانسی از عکس اینجا ایمپورتش کنه. فقط دقت کنید که اگه بلندر رو بستید و دوباره باز کردید تنظیماتش اینجا به شکل عمودی باشه اون قابه و اینم که روی 30 فریم. من روی اوپن میزنم، آدرس رو اینجا پست کنم روی همین مثلا پلنه و روی فریم 1 همینجا اوپن کلیپ رو میزنم. میرم جلوتر میبینم که به شکل صحیح شده، برای من ایمپورت شده. اگه این کارو نمی‌کردیم اینجا همچنان به ما به شکل افقی نشون میداد و کلا کج بود. خب حالا بریم برای ترکینگش. من فوکال لنز رو میدونم، کامرا، لنز و 26 رو از اینجا میزنم. خب از فریم 1 روی همین لوکیشن باشه، نورمالایز اینجا میزنم، دیسک فیوچرز
میبینم که فقط یه دونه نقطه ترک پوینت رو برای من آورده. خب اینو باید تنظیمش کنیم. مارجین رو میذارم روی 32 و تروشولد رو میذارم روی 0.20 و دیستنس رو هم میذارم روی 32. میبینیم که تعداد نقاط ترک برای من بیشتر شده. خب همین رو من ترک فوروارد میذارم به سمت جلو. اوکیه. نیازی به ترک بک نیست. خوبه، همینو گرفته. فقط اینکه اینجا دامنه نوسانات تایملاینم باید کلین بشه. خب تمیزتر بشه. میتونم از قسمت سالو این تیک اپتیکال و رادیون رو اینجا بزنم و قسمت کلین آپ. میام پایین فیلتر ترک رو میزنم. 7 تا برام پیدا کرده. X رو از روی کیبورد و دیلیت. میبینم که خیلی اون نوساناتی که داشت به سمت بالا پایین برای من اوکی شده. خب الان فقط یه سالو کامera موشن میمونه. زیر 1 اوکیه سالو ارورش و میام پایین که ستاپ ترکینگ سین رو بزنم. برای من یه پریویو اینجا نشون بده. یه دونه نقطه مرکزی ست اورجین رو میزنم که برای من اوکی بشه. ببین قشنگ اینجا رو دقت کنید. میبینیم که پلنه و این کیوب ست. خب بذار برم تو اون تب خودمون که از اینجا ببینیم. یه عقب جلو کنیم. اوکیه. خب یه تنظیمات دیگه هم که میمونه، من اینو برم بالا، به ماسک احتیاجی ندارم. توی تنظیمات مربوط به کامera، اول این که من بیام اینجا اوپاسیتی رو زیاد کنم، این از این. و یه نکته خیلی مهم از قسمت کامera، سنسور فیتو که روی حالت اتوه میتونید روی حالت هورایزونتال بذارید یا ورتیکال. خب میتونید تستش کنید و روی این حالت رو میتونید قرارش بدید. خب اینم از این. خب من به این پلن و کیوبه احتیاجی ندارم. از اعدان ترانسپورتیشن میرم روی پلن، کدوم هواپیما رو بیاریم، اینو من اد ویکل رو میذارم و بر من بیاره. خب متریالش هم لود بشه. میک ادیتبل هم اینجا بزنم چون باید چرخاش رو حذف کنم. خب اینو از اینجا دیلیت کنیم و اینا هم دیلیت بشن. الان اوکیه، میمونه خودش با این امتیه که در حالت پروازه. یه انیمیشنی هم به این بدیم که از اینجا اینو ببینم، بیاد عقب‌تر. مثلا از فریم 20 من اینجا بهش لوکیشن و روتیشن رو میدم تا 100 که میاد برسه جلو، تا اینجا مثلا بیاد. آی رو میزنم، لوکیشن و روتیشن، ببینیم چه جوری میاد. سرعتش بالاست. اینو ببرم عقب‌تر، اینو بیارم جلوتر، با یه سرعت ملایم تری بیاد. باز من اونو بردم عقب‌تر. خوبه. اینجا که میاد یه ذره بره اون سمت و لوکیشن رو بهش بدم. خب من ایزی مودش رو هم میذارم روی ایزی این، نرم تر بشه. خب بچه این مباحث انیمیشن رو توی دوره کامل توضیح دادم. میاد اون سمت. خب اینجا که میاد اون سمت، مثلا اینجا یه چرخشی داشته باشه و آی رو بزنم روتیشن، ببینم چه جوری میشه. خب یه خورده به سمت، میخوام که نرمتر این چرخش انجام بشه. اوکیه. بذار ببینم اینو روی حالت رندرم تنظیمش کنیم. میام اینجا ترانسپرنت و ترانسپرنت گلاس رو حالت رندر بریم که براش نورپردازی رو اوکی کنیم. از این قسمت من اسکای تکسچر رو میارم، ایندنسیتی بیاد یه خورده پایین تر، شدت نور خورشید. اینو دیگه خودتون میتونید تنظیم کنید قشنگ که جهت خورشید و اون شدتش چقدر باشه. خب من دینویز رو هم از اینجا بزنم، ببینین اینجوری میاد. الان خب رو حالت رندری خورده FPS ممکنه که بد نشون بده. ببین رو حالت متریال بخوام اون سرعت نهاییشو ببینم، از حالت رندر میرم رو حالت متریال. آره خوبه. یه انیمیشن نرمی رو اینجا
داشته باشیم. خب اینم از نحوه تنظیم فیلمبرداری فیلم‌های عمودی که بخوایم توی بلندر انجامش بدیم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنتتون نره. اگه قصد شرکت در دوره دارید، من کلی مثال توی موقعیت‌ها و صحنه‌های مختلف با فیزیک و انیمیشن مختلف توی دوره تدریس کردم. میتونید توی تلگرام به من پیام بدید که در دوره شرکت داشته باشید. در حال حاضرم تخفیف داره. لینک تریلر دوره 0 تا 100 جلوه‌ای ویژه میذارم توی قسمت دیسکریپشن، اون رو هم تماشا کنید و برای اینکه ویدیو دیگر هم دست ندید کانال رو دنبال کنید. مرسی.